این چیه؟ جان تو فکر کردم جونه بر اومده تو. این چمدون آقا سعیده خیلی باحاله. هر صدایی که فکر کنید یه دو سه تا از صداهای باحال تو برامون رو نمی‌کنی؟ اون دوباره اون صدا غازه خیلی باحال. اینو حتما تو آهنگ قفس خواهیم داشت. واو من. صدای باد نداری؟ این صدای چیه اصولا؟ این نگاه کنید، اینجاش یه سری سوراخ داره که این پلاستیکه رو فشار میدی، از این سوراخ ها صدای جیک جیک میاد. اونو ببینم، اینو بگیر سعید. گیلی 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 گوزک. من سازهای سعید همه بیشتر دوست دارم. خدا وکیلی سازات یکه بین. این چه؟ واو، اینا همه تو کنسرت استفاده میشه دیگه. خیلی جالبه سعید. واو، این صدای منه. بزن سعید. بابا دمت گرم. خیلی جالبه این. یعنی ضربه رو میزنی این حالت فنریه. عجب.